خیر مقدم عرض میکنم خدمت مدیران محترم مطبوعات و رسانه ها و عزیزانی که علاقمند هستند اگر عرشبت نقد منصفانه دارن بفرمایند، ما در خدمتشان هستیم. پروردگارا نسل هرچی خره از دنیا منقرض کن، بلکه این بقوات وزارت کشور یه الگوی بهتری برای خودشون پیدا بکنن. منصفانه دارین چیه؟ منصفانه ندارین هم بفرمایید، بعدش همینا تو وزارت کشور میفرماین خدمتتون. اینجا وزارت کشور ها، میتونین تازه همدیگر هم لو بدید. مرحوم ابوی همیشه میفرمودن بزن بهادر، عرض میکردم بله، میفرمودن که دزد مسلط داشت بانک میزد، نقابش رفت کنار صورتش دیده شد، به کارمنده گفت تو قیافه منو دیدی؟ طرف گفت بله قربان. اینم زد در جا کشتش. به کارمند بعدی گفت تو چی؟ گفت نخه قربان من ندیدم ولی اون رئیس هم دید. خب اطلاع دارید که خبرنگاری یکی از شغلای زیان آور در کشور هست و از شغلای پر استرس هست. آدم بدشانس تو قرعه کشی بانک هم که شرکت بکنه برای 6 ماه زندون در میاد. ما رو ببین گیر کیا افتادی. تو برو اون خبرگزاری تصنیفتو درست کن، مشنگ جنگ و دعوا با ظریف آتش بس بده. عضوا به زرخوری راضی شده، تو نمیشی. اون دفعه هم گفتم هر شکری که اون بخواد بخوره بذار بخوره، به تو چه مربوطه؟ مرحوم ابوی همیشه میفرمودن بذار بهادر، عرض میکردم بله، میفرمودن که شوتر پلو قاضی شکایت کرد، گفت آقای قاضی این یارو به من گفته زر اضافی نزن، 4 تا فوش هم بهم داده. قاضی گفت بی خود کرده، برو زر اضافی بزن، به کسی چه مربوطه؟ جام زهر خلاص، بخوریم نخوریم پامونه. نوبت اون جناحه. حضرتی بگو بینم. من خدمتتون عرض میکنم به عنوان کوچکترین و کمترین خادم جامعه رسانه‌ای وضع ما خوب نیست. کمترینش رو قبول دارم ولی کوچکترینش رو بذار کمی با هم دیگه بحث بکنیم. حالا من بحث کلی رو که اومده بودم اینجا خلاصه میکنم براتون چون حوصله شما رو ندارم. شما اصلا فهمیدین علت جمع کردن شما رئیس رؤسای مطبوعات اینجا چی بوده؟ واقعا شاید هنوز برای ما بعضی موضوعات مبهمه. علت شکاف تو عبای ولایته. حاجی رفسنجانی اشاره کرده که وزارت کشور سنگاشو با روزنامه‌نگارای عظمایی صاف کنه که وسط زرخورون به پر و پای شیخ فری نپیچن. شما فهمیدین یا نه؟ من خواهشم این است که اگر صلاح بدونین به استانداران عزیز سراسر کشور اعلام بفرمایید که حتما در جهت انجام وظایف ذاتی رسانه‌ای و بخش کمک مالی که واقعا بحث مالی ناکس صاف میگه پول میخوام، خجالت هم خوب چیزیه. خب باشه سر کیسه که شل بوده، شما رو که کسی تحریم نکرده. ناکس. آقای دکتر به نظر میاد که ما به یک مسئله خیلی مهم کم داریم توجه میکنیم. ذره ذره به دست میاد با زحمت خیلی زیاد و خیلی سریع و ناگهانی از دست میره. چند تا مثال الانشو بزنم. خفه بمیر بابا، لازم نکرده تو مثال بزنی، تو خودت مثالی برای این اون. ببین ما دیگه گیر کیا افتادیم، بدبختی رو نگاه بکن. شانس زنگ در بقیه رو میزنه با کله میره تو، به ما که میرسه زنگ میزنه در میره. چرا حرف زدن یاد نمیگیری؟ اون دفعه اومدی شیرینی تعارف کنی تو مهمونی مقام عظما، به مقام عظما که رسیدی گفتی بفرمایید دهتون رو سرویس کنین. اونم فکر کرد که از طرف 5+1 اومدی، کلی برات عزت و احترام قائل شد. ببین کلا طوری زندگی بکن که وقتی مردی خبر مرگت تو فیسبوک لایک نخوره، فقط شیر بشه. وزن شما وزن وزارت صنایع نیست، وزن وزارت کار نیست، اگرچه کارشون مهمه. وزن شما وزن همگرایی است. حرف شما متینه اما معنیشو که میفهمی. وقتی بعد از جمله حرف شما متینه یه اما گذاشته میشه، معنیش اینه که بعدش دیگه قراره یه چاه خالی بشه رو سر طرف مقابل. تو از اونایی که باید بهت گفتش ببخشید که فهم ما در حد نفهمی شما نیست، کمی آرومتر برو که شعورت هم بهت برسه جانمونه. مرحوم ابوی همیشه میفرمودن بزن بهادر، عرض میکردم بله، میفرمودن آدم پنچری قطار بگیره، موقع آمپول زدن
عطسش بگیره با تمام عواقب بعدیش، ولی گیر آدم مشنگ نیفته. وضعیت نظام رسانه‌ای کشور در سالهای گذشته آسیب جدی خورده و این آسیب به نظرم میاد که در بسیاری از حوزه‌ها سطح کارآمدی دولت، امنیت و ثبات رو هم تهدید میکنه. تو هم حالت خوشه ها لکی، رسانه ها چیه؟ خود عضو آسیب جدی خورده، امنیت و ثباتش کجا بود؟ فقط صداشو به جایی نمیرسونه. مرحوم بابوی همیشه میفهمودن بزن بهادر، عرض کردم بله میفهمودن که شوته میخواست میخونسا بکنه، گوشاشو میگرفت پاشو میرم میذاش رو می. من دلم میخواد که از منظر دیگری صحبت کنم، یعنی هنرش نیز بگو. به به، حجت الاسلام لکلک هم به سخن اومد. خوبیش هم بخوام بگم اینه که وضعشون جوری شده که فردا که برن جهنم همه عذابای جهنم براشون مثل قلقلک میمونه. نسقی از ایشون کشیده شده که خودش حاضره بره با دست خودش دنبال جام زر. عدالت‌فاره رو ولش کن. مرحوم ابوی همیشه میفهمودن بزن بهادر، عرض میکردم بله میفهمودن که صاحب مرغداری نگاه کردید هر مرغی یه تخم گذاشته، رفت درجا سر یکیشونو کند پرت کرد جلو بقیه که ازشون نسق بگیره. گفت از فردا هر کی 4 تا تخم نکنه همین بلا رو سرش میارم. فردا اومد زیر اولی رو چک کرد دید 4 تا تخم هست، زیر دومی رو چک کرد دید 4 تا تخم هست، سومی رو چک کرد دید 2 تا تخم بیشتر نیست. گفت مگه من نگفتم اگه 4 تا تخم نکنی کلتو میکنم؟ اونم برگشت گفت تو رو خدا رحم کنی من خروسم. به خاطر همینه که میخوام بگم مقام عظما میگه اون جناح چیه، خودم میرم زهر رو میخورم. البته منظورم این نیست که مقام عظما الان داره بین 2 تا و 4 تا بحث میکنه. بحث اینه که ولش کن، در حوصله این نشست جمع کنی کاسه پوزتون رو بعدا صحبت میکنم.